ترکیب‌های مبتنی بر ترفیع پیاده، ارزش پیاده ها در آخر بازی. وقتی بیشتر سوارها تعویض میشن، پیاده ها ارزش بیشتری پیدا میکنن. یکی از اصلی ترین هدف های ما تو آخر بازی ترفیع پیاده هست. سلام، من مهرداد آهوران هستم، مربی و مدرس بین المللی فدراسیون جهانی شطرنج. خوشحالم که در فصل 19 در کتاب در شطرنج متحول شوید در خدمت شما عزیزان و دوستان شطرنج باز هستم. خب در این فصل میخوایم در مورد ترفیع پیاده صحبت کنیم. بریم به سراغ دیاگرام های بسیار زیبا و تماشایی. اولین دیاگرام از بازی آقای موروزویچ و وان ویلی سال 1993 برای شما انتخاب شده. خب در این وضعیت در بازی اصلی سیاه آقای وان ویلی حرکت اشتباه B2 رو انجام دادن و با این حرکت نتونستن بازی رو به ثمر برسونن و بازی مساوی شد. رخ E1، رخ به پشت پیاده و سفید رخ خودش رو به 1 آورد و پیاده رو به راحتی کنترل کرد. با هم ادامه بازی رو میبینیم و برمیگردیم با هم در مورد حرکت اشتباه B2 صحبت میکنیم. بعد از نفوذ شاه به خونه D5 شاه J4، سفید هم پیاده رونده دوری داره که اون رو داره به ثمر میرسونه. بعد از رخ کی شاه به خونه F5، رخ حتی پیاده J2 رو هم از سفید میگیره. خب بعد از این تعویض به جا سفید مساوی رو در دستان خودش داره. رخ در H7، رخ کیش و شاه در پیاده F4. برمیگردیم به دیاگرام اولیه و با همدیگه ببینیم که جناب آقای موروزویچ با چه حرکتی میتونستن بازی رو به برد برسونن. بله، حرکت صحیح حرکت رخ D3 کیش بود. خب ما نباید اجازه بدیم رخ سفید پیاده B3 رو کنترل بکنه یا در جایی قرار بگیره که اون پیاده ترفیع پیدا نکنه. بعد از رخ D3 کیش شاه J4 و حرکت عالی رخ E3. خب تمام مسیرهای سفید، رخ سفید بسته شده برای رسیدن به پیاده B3. بعد از رخ F4 باز هم حرکت تماشایی رخ F3 هست که میتونه برد رو برای سیاه به ارمغان بیاره. خب در این حالت امکان نداره که رخ سفید بتونه پیاده B3 رو کنترل کنه. پیاده حالا به خونه B2 حرکت میکنه. بعد از رخ کیش مسیر جالبی رو طی میکنه و بعد از اینکه شاه به خونه C3 رسید، سفید ناامید از کنترل پیاده B2 هست. خب بریم به سراغ مثال بعدی، ببینیم در تمرین بعدی قرار هست چه ترفیعی رو ببینیم. خب بازی جالبی برای شما عزیزان انتخاب شده از یوداسین کرامنیک سال 1994. خب در این دیاگرام آخر بازی های رخ آخر بازی های بسیار بسیار مهمی هستند و کمی نسبت به آخر بازی های دیگه سخت‌تر. خب در بازی واقعی حرکت D6 انجام شده. این حرکت به هدف نمیرسه. شاه سیاه به موقع پیاده رو متوقف میکنه. در بازی اصلی شاه به خونه G7 آمده و بعد از اینکه پیاده B را افتاده شاه خودش رو به F6 رسونده. متاسفانه انجام حرکت D7 هم هیچ کمکی به سفید نمیکنه. شاه به خونه E7 و بعد از اینکه رخ پشت پیاده قرار گرفت، سیاه به راحتی شاهو میبره D8 و همه پیاده ها کنترل شدن. درسته که سفید پیاده در حقیقت اضافه داره، ولی این پیاده اضافه تضمینی برای برد او نیست. شاه به خونه F6 بعد از H4 شاه G7 و این بازی در حقیقت مساوی هست. دقت می‌فرمایید که شاه سفید بریده شده از لبه صفحه، در اصطلاح بریده شده توسط رخ B2 و نمیتونه به جریان بازی اضافه بشه. بعد از پیاده در پیاده این پیاده رونده سفید هست که به خونه B7 رسیده، ولی با کیش هایی که سیاه میدهد در حقیقت رخ هار رو نشون میده به ما و با زده شدن بازی پات میشه. خب برگردیم و حرکات اصلی رو برسیم به جایی که سفید میتوانست این بازی رو به برد برسونه. قبل از اینکه حرکت دقیق و درست رخ C8 رو با هم بررسی کنیم، حرکت B5 رو هم که شاید به نظر شما عزیزان اومده
این رو هم بررسی کنیم که اشتباهی بیش نیست. دو علامت سوال داره این حرکت، هم نمیتونه منجر به وزیر شدن بشه. شاه مجددا خودش رو به موقع به پیاده میرسونه و چون شاه سیاه نزدیک شده پس کنترل پیاده ها مشکل نیست. میریم به سراغ حرکت صحیح درست و برنده رخ C8. بعد از اینکه شاه به خونه G7 میره، حالا پیاده به E5 و زمانی که شاه به خونه F6 میاد، این شاه توسط رخ E8 بریده میشه. خب رخ سیاه فقط میتونه به یکی از پیاده ها در حقیقت حمله کنه، اونها رو کنترل کنه. به عنوان مثال اگر به خونه B3 بیاد، پیاده D را میفته و خب به موقع پیاده به خونه ترفی میرسه و باعث میشه که سفید به برد برسه. و چنانچه رخ به خونه D3 هم بیاد، پیاده B را میفته و باز هم نتیجه این بازی برد برای سفید هست. خب با هم دیگه به سراغ تمرین بعدی میریم و ببینیم که در تمرین بعدی چه اتفاقی در آخر بازی افتاده. خب بله، به ادامه بازی یوداسین کرامنیک میرسیم، جایی که شاه سیاه رسوند خودش رو به خونه F6. خاطرتون هست اینجا گفتیم حرکت سفید آقای یوداسین D7 بود که اشتباهی بیش نبود. شاه به خونه E7 رسید و رخ D6 رو با حرکت شاه D8 پاسخ داد و خب در نتیجه بازی رو دیدیم و نتیجه‌ای جز مساوی در بر نداشت. میریم به سراغ یک بازی تماشایی دیگه. مسابقه بازی بوده ما بین آلخین، مسابقه همزمان سیمولتانه آلخین سال 1933. خب سفید حرکت رخ در حقیقت به H5, H8 و A8 رو مد نظر خودش داشت. عذرخواهی میکنم، سیاه میخواست رخش رو به H5, H8 و A8 بیاره و پیاده A4 رو کنترل بکنه. خب این حرکت G4 به زیبایی نشون میده که سفید جلوی حرکت حریف رو گرفته و یه طوری راه رخ سیاه رو به نوعی سد کرده. بعد از اینکه رخ به پیاده میشینه، حرکت A5 انجام میشه. بعد از زده شدن پیاده G، حرکت A6، رخ به خونه H4. رخ سیاه مسافت زیادی رو طی کرد تا به ستون H برسه و حرکت تمام کننده و زیبای رخ D8. ملاحظه میفرمایید که چطور برد رو برای سفید به ارمغان میاره، چنانچه که مجبور هست سیاه میزنه رخ رو و پیاده A7 یک خونه تا ترفی مونده و امکان کنترل اون دیگه وجود نداره. بازی تماشایی و بسیار بسیار زیبایی بود. میریم به سراغ مثال بعدی از آقای چیگورین در مقابل مارکو سال 1897. سیاه یک پیاده رونده خطرناک در A3 داره، اما بعد از جدالی تاکتیکی پیاده E5 اهمیت بیشتری پیدا میکنه. خیلی جالب هست، به این مثال حتما توجه بفرمایید. خب حرکت سفید رو با هم دیگه قرار هست ببینیم. حرکت رخ در F7. خب با پاسخ وزیر در F7 قرار هست مواجه بشیم. رخ در F7 هم خب اشتباه هست و سریعتر بازی به اتمام میرسه. با هم دیگه ببینیم. چنانچه رخ در F7 میزد سیاه، با کیش مواجه و در نهایت به سرعت مات میشد. بنابراین وزیر در F7، رخ در وزیر، رخ و کیش. وزیر برمیگرده خونه E4 و پیاده E5 که راجبش صحبت کردیم ملاحظه میفرمایید چقدر خطرناک شده و در نهایت رخ D8. بازی از آن سفید هست. یک بازی ساده در عین حال زیبا رو با هم دیگه شاهد بودیم. میریم به سراغ مثال بعدی. خانم سوزان پولگار و بیشوف سال 1985. خب سیاه عبور به یک آخر بازی پیاده‌ای رو
اجباری میکنه در این بازی تماشایی که در اون بتونه پیاده خودش رو وزیر بکنه. این بازی یکی از بازی‌های زیبا هست. با همدیگه ملاحظه بفهمین که آقای بیشوف چه قربانی تماشایی و زیبایی رو میدن. رخ جیسه کیش و به نوعی اجبار سفید هست که با فیل رخو بزنه. بعد از اون پیاده به خونه C4 سفید رو مجبور میکنه به خونه D4 بره. وزیر کیش قربانی پیاده C، تعویض وزیرها و حالا پیاده در فیل. یک پیاده در جیسه که به اجبار قرار هست وزیر بشه و برد سیاه رو شاهد هست. بریم به تماشای بازی بعدی. یک بازی قشنگ از آقای برونشتاین در مقابل نایدروف سال 1954. ساختار پیاده‌ای سفید، پیاده رونده D6 و وضعیت سیاه رو میبینید. خب در اینجا هم قرار هست که یک قربانی رخ رو با همدیگه ببینیم. خب رخ H4 کیش قربانی، G در H4 وزیر در وزیر، فیل در فیل کیش و روندن پیاده ترفیع پیاده که حتما یک رخ رو برای سفید به ارمغان میاره. در این لحظه چنانچه سیاه حرکت شاه G8 رو هم انجام میداد، خب به سرعت مات میشد با حرکت فیل E4 و رخ H8. بنابراین جوابش اجباری بود و پیاده دی برای سیاه در نهایت به قیمت یک رخ تمام شد. میریم به سراغ مثال بعدی. مثال بعدی هرمن کاهن سال 1953. رخ F8 کیش حرکتی زیبا. ایده این بازی رو به یاد بسپارید، در بازی ها قطعا میتونید ازش استفاده کنید. رخ در رخ اجباری، وزیر کیش قربانی وزیر، وزیر در وزیر. خب چنانچه اینجا وزیر در وزیر انجام بشه پیاده در رخ مات. بنابراین اسب G7 وزیر در وزیر. ملاحظه میفهمید اگر سیاه وزیر رو بزنه باز مات میشه. بعد از رخ کیش با فیل میزنیم، فیل به خونه H3 و در نهایت کیش خونه E6 و بعد فیل به خونه F7 که یک اسب برای سفید به دست میاد. بریم به سراغ مثال بعدی. رچلیس مایلز سال 1990. 2-1 سفید در جناح شاه رو میبینید. از این رو قصد سفید این هست که دست به یک سلسله تعویض بزنه و خب ملاحظه میفهمید که 2-1 سفید پیاده دور هست و پیاده رونده دور خیلی میتونه خطرناک باشه. بعد از اینکه شاه به پیاده آن نزدیک شد، حرکت G6 و روندن پیاده، رد کردن پیاده که اسب سیاه قادر به کنترل پیاده H6 نیست و به سرعت برد سفید حاصل میشه. بریم به سراغ تمرین بعدی. گرونبرگ گاتمن سال 1989. حرکت فیل D5 حرکت برنده که آقای گرونبرگ حرکت رو انجام میدن. بعد از حرکت فیل در فیل پیاده وزیر میشه به سرعت. بعد از اون حرکت رخ در فیل. خب حمله دوگانه شکل گرفته. سیاه رخ در رخ رو طبیعتا نداره بزنه. رخ برمیگرده به خونه C8 که ملاحظه میفرمایید یک فیل به ضرر سیاه میشه، یک فیل دیگه از دست میده و در نهایت سفید برنده بازی هست. میریم به سراغ بازی بعدی. نیلسن ناشناس سال 1930. ملاحظه میفرمایید که سیاه در یک حرکت تهدید مات رو ایجاد کرده. سفید به دلیل تهدید ماتی باید سوار اضافی خودش رو پس بده، اما اون فیلش رو ارزون نمیفروشه. دوستای عزیز ملاحظه بفرمایید فیل G3 اجبار هست. بعد از رخ در فیل حرکت دقیق E6 انجام شد.
تهدیدی تمام کننده این حرکت بازی رو به برد میرسونه. چنانچه رخ برگرده و هم تهدید ماتی از خونه H5 رو ایجاد بکنه، حالا حرکت تمام کننده به نظر شما عزیزان چی هست؟ قرار هست که ببینیم در ادامه. و برمیگردم تا یک حرکت دیگر رو هم خدمت شما عزیزان بگم. چنانچه اینجا پیاده در پیاده توسط سفید زده میشد، پیاده F7 بود که میتونست برد رو برای سفید به ارمغان بیاره. خب برگردیم به اون لحظه حساس که سفید E6 کرد، سیاه رخش رو به خونه G5 آورد و تهدید پر واضح هست که مات خونه H5. سفید چطور میتونه این بازی رو ببره؟ با رخ D8. بعد از رخ D8 رخ در رخ، رخ در رخ کیش و پیاده در پیاده. ملاحظه میفرمایید جایی که پیاده های دوبله بسیار برای سفید خوشایند هستند. پیاده در حال وزیر شدن و رخ سیاه به هیچ وجه نمیتونه اون رو بگیره. برمیگردیم و وضعیت رو از اینجا با هم دیگه بیشتر بررسی میکنیم. چنانچه سیاه حرکت رخ به 7 رو هم انجام بده، رخ در رخ، بعد از رخ پیاده به خونه E7 میره و تهدید مشخصه. رخ D8 بعد از اینکه شاه برگشت، شاه سفید به سمت پیاده H6 در حرکته. خب در این بازی ما حالت زوگزوانگ رو هم خواهیم دید. به زودی سیاه در زوگزوانگ میفته، بی حرکت میشه و باخت اون مسلم. در حرکت هایی که سفید انجام میده ملاحظه میفرمایید که حرکت های سیاه به اتمام میرسه و در این حالت سیاه در حرکت اکراهی یا زوگزوانگ قرار گرفته. چنانچه شاه به خونه C8 بره، پیاده C6 از دست میره و در هر حالت دیگه شاه به خونه B7 اگر بره، رخ D8 و در نهایت سیاه راهی جز تسلیم شدن نداره. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. این ایده حتما دیده شده توسط شما عزیزان و در بازیاتون فکر میکنم استفاده شده. لطفا پاسختون رو پیدا بکنید و مقایسه بفرمایید با پاسخ صحیح. چنانچه حرکت وزیر در G6 رو دیدید، پاسختون کاملا صحیحه. بعد از قربانی پیاده F راه میفته و در حال ترفیع هست، هیچ سواری هم جلوی اون رو نمیتونه بگیره. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. برد سفید رو پیدا بکنید توسط پیاده رونده، به کمک پیاده رونده. خب امیدوارم که پاسختون صحیح باشه. اگر رخ H8 هست، قربانی رخ و پیاده به خونه E7 میره که دیگه جلوی این پیاده رو به هیچ وجه نمیتوان گرفت. یک امتیاز هم برای این تمرین لحاظ بفرمایید. میریم به سراغ حل تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. خب رخ آسه کیش، شاه به خونه G4 میره، رخ در فیل قربانی دقیق و زیبا، پیاده در رخ. چنانچه شاه در رخ زده میشد، با فیل C7 سوار از دست میداد، پیاده H2 تبدیل به وزیر میشه، به سلامت به خونه ترفیع میرسه. یک امتیاز هم برای این تمرین لحاظ بفرمایید. میریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. برد سفید رو پیدا کنید. حرکت صحیح، وزیر در رخ، قربانی وزیر. حرکت بعدی حذف فیل که خونه C8 رو داره کنترل میکنه و در مرحله بعد از کیش وزیر اسب برمیگرده به خونه D4 و جلوی پیاده، ترفیع پیاده گرفته نمیشه. اسب D4 خونه های مناسبی رو کنترل کرده و
امکان این رو به سیاه نمیده تا با وزیرش بتونه از ترفیع پیاده جلوگیری کنه. یک امتیاز هم برای این تمرین لحاظ بفرمایید. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. حرکت آشیش، حرکتی دقیق به موقع، بعد از B7 رانش پیاده G، بعد از پیاده در پیاده روندن پیاده، شاه به خونه G2 و رونده شدن پیاده E، آزاد شدن پیاده E که در حالتی قرار گرفته قبلا هم در فصلهای پیشین، کتابهای پیشین دیدیم. وقتی پیاده در حال زدن اسب هست و همچنین به صورت مستقیم در حال ترفیع، نمیتوان جلوی اون پیاده رو گرفت، جلوی وزیر شدنش رو، و حتما به سلامت وزیر میشه. یک امتیاز هم برای این تمرین لحاظ بفرمایید. میریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. سفید برنده این بازی است. تمرین بسیار بسیار جذاب و جالبی هست. خب چنانچه رخ D8 رو پیدا کردید، یک امتیاز برای خودتون منظور بفرمایید. حرکتی تماشایی و روندن پیاده، کیش برخاست و برد راحت سفید که به واسطه رخ در D8 صورت گرفت با ایده برخاست. یک امتیاز هم برای این تمرین. میریم به سراغ تمرین بعد. نوبت حرکت با سفید هست. سفید بازی رو میتونه به برد برسونه. ببینیم کدوم پیاده کاندیدای وزیر شدن هست و قراره در نهایت بازی رو به برد برسونه. با فیل F5 کار سفید شروع میشه. شاه به خونه D8 قربانی رخ در اسب، پیاده C راه افتاد. پیاده C از حمایت دوتا فیل برخوردار هست، پس خیال سفید راحت هست از به ثمر رسیدن این سوار پیاده C7 و در نهایت C8. چنانچه لاین رو کامل دیدید، 2 امتیاز از این تمرین برای خودتون کنار بگذارید. خب تمرین بعدی رو با هم شاهد هستیم. در این تمرین نوبت حرکت با سفید. سفید برد رو چطور به دست بیاره؟ اگر حرکت فیل H3 رو دیدید، حتما یک امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. چنانچه فیل در فیل انجام بشه، با حرکت F5 پیاده به سلامت ترفیع میشه و خب چنانچه حرکت F5 انجام بشه، فیل در پیاده، فیل در فیل، پیاده در پیاده، بعد از H5 پیاده در پیاده، پیاده G در F، فیل بر میگرده تا خونه B5 یک پیاده سید کنه. شاه سفید سریع به جریان بازی وارد میشه. ملاحظه میفهمید پیاده H سقوط میکنه، شاه خودش رو به پیاده F میرسونه. بعد از دور شدن شاه، پیاده رونده دور سفید که غیر قابل دسترس هست حرکت میکنه و برد رو برای سفید به ارمغان میاره. 2 امتیاز برای دیدن لاین های این بازی در نظر بگیرید. بریم به سراغ تمرین بعدی. خب ایده این تمرین رو قبلا هم دیدیم. قربانی وزیر و برخاست. وزیر در J7 و برخاست رخکی، شاه کنار، وزیر در وزیر و یک برد شیرین. 1 امتیاز برای این تمرین لحاظ بفرمایید. در تمرین بعدی پیاده E پیاده‌ای هست که میتونه کار رو تموم بکنه. بعد از روندن پیاده H هم به H2 اومد و حرکت دقیق و صحیح اینجا تبدیل یا ترفیع پیاده به اسب هست تا ایده در حقیقت برد رو برای سفید داشته باشه. ببینیم چطور. اسب خونه B5 کیش و اسب C7 برد. از این لحاظ که سفید به یک مساوی شیرین دست پیدا میکنه، علیرغم اینکه بر روی صفحه سیاه یک رخ و یک وزیر داره، سفید در حقیقت مساوی شیرین رو کسب میکنه و با کیش دائم از این بازی سربلند بیرون میاد.
بریم به سراغ تماشای وضعیت بعدی. یک امتیاز هم برای تمرین قبل در نظر بگیرید. در این تمرین نوبت حرکت با سفید هست. بعد از D7 روندن پیاده، رخ به خونه D8 میاد و بعد از رخ کیش رخ F8 هم طبیعی هست و حرکت فیل به خونه F7. تهدید سفید مشخصه، رخ در رخ فیل E8، رخ در رخ F8. خب بعد از G6 این اتفاق میفته، این ایده و به ثمر میشینه. برای سفید یک امتیاز رو لحاظ بفرمایید. در تمرین بعدی نوبت حرکت با سیاه هست. سیاه حرکت A2 رو انجام میده، چنانچه اسب بزنه پیاده در پیاده وضعیتی است که اسب تهدید شده. اسب غیر از C1 جای دیگه ای رو نداره، جای مناسب، به خونه B4 هم میرفت، فایده ای نداشت و در این فرم با همدیگه مثال های زیادی رو دیدیم که پیاده به سلامت به خونه ترفی میرسه. یک امتیاز هم برای این بازی برای خودتون در نظر بگیرید. خب امیدوارم دوستان از این فصل موارد مفیدی رو یاد گرفته باشید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا فصل آینده. قبل از اون اگر شما بین 10 تا 12 امتیاز کسب کردید خیلی عالی بودید. اگر بین 6 تا 7 امتیاز کسب کردید معمولی خوب نسبتاً، و اگر کمتر از این امتیاز کسب کردید لطفاً تمرین هایی رو که حل نکردید بر روی صفحه بچینید، در مورد اونها بیشتر فکر کنید و مجددا فیلم رو نگاه بکنید. درس آخر بازی ترفیع پیاده بسیار بسیار مهم است. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا فصل آینده، فصل 20. خدا نگهدار.